و در 3 دور اول مردها می دوند. دویدن به معنایی که قدم ها رو میده میده گذاشته تیز تیز می گذارد اگر امکانیت باشد. اگر نباشد در همون جای ایستادگیشان همچون اقتدا و پیغمبر صلی الله علیه و سلم و به صحابگان کرام که آنها وقتی که طواف عمره کردند 3 دور اول را، یعنی که یک دویدن راه گشتنی به تیز، یعنی به شتاب کرده می دویدن تا اینکه مشرک ها بینند که ما لاغر و ناتوان و بیمدار و بیقوت نیستیم. یعنی اگرچه همین علت برداشته شده است، یعنی که این را همچون سنت، همچون یادآوری آن روزهای بود که پیامبر صلی الله علیه و سلم با عددی کم با اجازه قریشی ها وارد کعبه می شدند. این روز مسلمان ها با عزت و بدون یگان خوف آمده بعد مهنت اینقدر بزرگان و گذشتگان ما به یگان ممانعت، به یگان مشکلی آمده طواف میکنند. البته این هم دویدن هم خاصی مردها هست.